به این ترتیب تبریز رادیکالیسم سیاسی را تقویت کرد و سپس پیشتاز آن بود. تبریز دلایلی که شده بود یک قطب تپنده انقلاب این چیزاست که پس گفتمانهای مختلفی رو که اسم آوردیم، پان اسلامیسم و تجزیه طلب و ترکیه بزرگ و اینا رو رد میکنه، یه چیزایی رو ازش استفاده میکنه ولی جای پای اصلی خودش رو میذاره در ملیگرایی ایرانی. و چون مبارزینی از قفقاز و آناتولی سرکوب شدن و به اونجا اومدن و اینا، رادیکال ها هم در اونجا بودن. پس میشه یک منبع بسیار مهم برای ایجاد یک جنبش انقلابی. از سال 1906 در کنار انجمن ملی گروه‌های نیمه مخفی با کمک مردان مسلح و با تجربه که از قفقاز آمدن، برخیشان برای کمک آمدن، میلیشیا تشکیل دادن. میلیشیا یعنی نیروهای شبه نظامی. زمانی که محمد علی شاه مجلس به توپ بست، یه سوت زدن، سوت منظورم تلگرافه، از قسمت‌های مختلف کشور میلیشیا اومد. بسیاری از این میلیشیاها در تبریز بودن و این میلیشیاهای تقویت شده با رادیکال‌های قفقاز و بعضی از سرکوب شدگان عثمانی بودن. یک حزب سوسیال دموکرات، فرقه اجتماعیون و عامیون در ایران ایجاد شد که گاهی به اشتباه به جمعیت مخفی یا مرکز مخفی به نام مرکز غیبی اشتباه گرفته شد، با گروه‌های سیاسی در باکو و همچنین انترنشنال دوم ارتباط برقرار کرد. خب ببین، گروه‌هایی که در اونجا به وجود اومدن ایدئولوژی داشتن، ایدئولوژی سوشال دموکرات داشتن و اینجا می‌نویسه به فارسی اجتماعیون عامیون. عامی یعنی مردم عادی. عامیون یعنی چی؟ عامیون یعنی دموکراسی. عامیون یعنی دموکراسی می‌خوایم بشیم. عام یعنی مردم عوام که اکثریت جامعه هستن، مشروعیت و قدرت سیاسی ریشش تو اینه، تو مردم عادیاست. مثل انگلیس هست میگه House of Commons, House of Lords، خونه آدم عادیا، خونه آدم گنده ها. خونه آدم عادیا مهمه. اینا میگن ما عامیونیم، یعنی ما اصالت رو به عامه مردم میدیم، به عموم مردم میدیم، که میشه دموکراسی. اسم گروهشون هست عامیون به اضافه چی؟ اجتماعیون. یعنی ما به جمع‌گرایی هم اعتقاد داریم، یعنی دموکراسی به معنی سرمایه‌داری خشن منظورمون نیست. چرا؟ مثلا خیلی اونجا ملاک بودن، زمیندار بودن، بازاری‌های دونه درشت وابسته به دربار بودن. بعد اینا رفتن با گروه‌های سیاسی در باکو ارتباط گرفتن و همچنین با انترناسیونال دوم. انترناسیونال دوم چیه؟ این یک اتحاد جهانی برای کمونیسم و مبارزه با چیزه که منشأش هم تو همون روسیه است. این بعداً میره به سمت چی؟ هم انقلاب 1917 اکتبر و چی. یعنی با نهادهای انقلابی فرامرزی و برون مرزی ارتباط گرفتن. در بسیار از انقلاب‌ها دیدی که این ارتباط‌ها حیاتی بود. مثلا برای چین مائو تأمین مالی و سلاح از اونجا میرسید. اینا همه راهکارها. کسی یک دو مال این میگه چجوری انقلاب کنیم، یاد بگیرید از انقلابیون تبریز 100 خورده سال پیش خود یاد بگیریم. اینا ارتباط برقرار کردن با انقلابیون باکو و فراتر از باکو با اینترنشنال دوم که اینها نیروهای بودن که میخوان جلو امپریالیسم بیستن و اینا فرق دارن با تزارها. تزاری که الان تو تهران قدرت داره و آقای رضا شاه و اینا در خدمتش آزادی خانو میکشن، اینا بخش دیگری و آنتیتز اینا هستن. چون ممکنه کسی بگه آقا اینا هم که روسیه میان. آره بابا، روسیه دو تا جناح داره. یه تزاریا هستن، یکی مخالفان اونا که میخوان انقلاب کنن. همونطور که در قفقاز همینطوره. بله، نیروی بریگاد قزاق که مجلس به توپ میبنده اکثر افرادش از قفقاز میان، ولی خائنا خود آزادی خان قفقاز رو هم میکشتن. پس این ارتباطی که میگه با قفقاز دارن منظور با آزادی خانشونه. در تمام کشورها ما نه تنها 2 تا جبهه بلکه بیش از 2 تا جبهه داریم و با انقلابیون کشورهای مختلف اینا ارتباط برقرار میکنن. سوسیال دموکرات های روسی آنها را تشویق میکردند، در حالی که معتقد بودند ایران باید به انقلاب بورژوازی خود ادامه دهد و ابتدا استقلال خود را از خارجی‌ها به دست بیاورد. این انترناسیونال دوم که در روسیه بود ارتباط گرفت با فعالین تبریز و فکرشون این بود. اونا میگفتن آره ما میخوایم بریم به سمت کمونیسم در خود روسیه، ولی ایران هنوز خیلی عقبه. بذار اینها یک انقلاب بورژوازی بکنن. انقلاب بورژوازی یعنی اینی که شما وضعیت اقتصادی رو بدی به دست چی؟ سرمایه‌دارها. یعنی دیگه به دست شاه مستبد مرکزی یا به دست ملاکان و فئودال اینا نباشه، بلکه سرمایه سالاری بشه. بورژواها بیان در قدرت قرار بگیرن. یعنی منظورشون اینه که انقدر ایران عقبه که بذار اول بورژواها بیان سر کار، بعد ما پرولتاریا، یعنی که طبقه کارگر میاد انقلاب بورژوازی رو میزنه زمین. یعنی نظر این انترناسیونال دوم
در روسیه اینه که ایران خیلی عقبه، بذار اینا فعلا انقلاب قبلیه رو بکنن. منطق تاریخ اینجوریه دیگه، دیالکتیک تاریخی این نیست که شما یه پله رو رد بکنی از اول کنیم تو یهو مثلا بپری پله دهم. میگه ایران انقدر جامعهش عقب افتاد، از نظر اونا دیگه انقدر جامعه عقب افتاده است که اول بذار اینا انقلاب بورژوازی کنن. درسته که ما انقلاب کمونیستی میخوایم بکنیم، بورژواها رو میخوایم بزنیم زمین، ولی ایران فعلا چی بهشون کمک میکنیم یه قدم بیان جلو و انقلاب بورژوازی رو انجام بدن. اگر کسی علاقه داره این ترما رو ببره جستجو کنه که معانی دقیقشون رو هم ببینه. پس از کودتای شاه، انجمن تبریز گروهی از 300 داوطلب را به تهران فرستاد تا از مجلس در برابر شاه حمایت کنند. پس گفتیم 2 بار کودتا شد. دفعه اول از مناطق مختلف کشور رفتن به تهران، از کودتای اول دفاع کردند، ولی کودتای دوم شاه باهوش بازی در آورد، تلگرافا رو قطع کرد. از استانها نرفتن به دفاع و مجلس رو گرفتن. بعد اینا که دیگه زمان گذشت خبر شدن، 300 نفر فرستادن از تبریز که از مجلس دفاع کنه. بعد که می‌خواستن برن تهران فهمیدن آقا اوضاع اصلا خوب نیست. تهران رو به اصطلاح روسیه و شاه وابسته در اومده و دارن نیرو میفرستن تبریز. یعنی جنگ داره ایوری مغلوبه میشه. اینا برگشتن تبریز، از تبریز دفاع کنن و تبریز به محاصره فرو میره. گروه 300 نفره به تهران رفتن، اما متوجه شدن که محمد علی شاه نیروی برای محاصره تبریز فرستاده. بازگشتن. شورشیان با کمپین‌های همبستگی در قفقاز مورد حمایت قرار گرفتن. اینجا وقتی دیدن که داره به تبریز حمله میشه، گفتیم که تبریزی‌ها قبلا به آزادیخواهان قفقاز و ترکیه و جاهای دیگه پناه داده بودن، حالا اونا به اینا حال میدن. اینجور مردم باید پشتیبان هم، کلوپ دیکتاتوری ها پشتیبان همن. یعنی تزار و چه میدونم انگلیس هم که 100 رنگ عوض میکنه لامصب، انگلیس و اینا همه با همن. اینجا مردمان کشور آزادیخواه باید با هم باشن و اینجا بعضی از نیروهای قفقاز به اینا کمک میکنه. از ارمنی‌ها و گرجی‌ها و تاتارها حمایت‌هایی گرفتند و ابتدا زرادخانه را غارت کردند. آقا سلاح از کجا میاد؟ آقا سلاح نیست، سلاح هست، زرادخانه‌های حکومتی. ملاحظه فرمودید؟ سلاح نیست، سلاح هست رفقا، زیاد. بنابراین اینا کاری که میکنن، از قبل پیوندهای تاریخی داشتن، کنشگران کشورهای مختلف که مسلح هم بودن با اینا پیوند دارن. خودشون هم خب بعضیشون مثل همین ستارخان راهزن بودن، دست به سلاح بودن، سوار بودن، آماده چابک بودن، با سوارانی یا با مسلحینی از کشوران دیگه تقویت میشن. زمانی که خبر میشن شاه داره تهران میاد، اول میرن که شهر رو به دست میگیرن و زرادخانه ها رو تخلیه میکنن. بنابراین اینکه سلاح از کجا میاد خوب اینا یادتون بمونه که این سلاح از کجا میاد، چون خیلی برای دوستان سواله. میدونین میگن فقط باید بریم با تضرع و زاری از در حماقت و حقارت درخواست کنیم از علی خامنه‌ای. سلاح نیست، ولی در حالی که هست. در رأس شورش 2 قهرمان محبوب و رنگارنگ قرار گرفتند. ترجمه کالرفول، یعنی انقدر اینها برای مردم محبوب بودن، انگار رنگی بودن، انگار تصویر رنگی بود. وقتی می‌دیدیشون روانت شاد میشد. ستارخان و باقرخان رو میگه. در رأس شورش 2 قهرمان محبوب و رنگارنگ بودند، ستارخان و باقرخان. میگه اولی یعنی همون باقرخان یک بنایی بود که به فرد قدرتمند محله خیابان شیخی تبدیل شده بود. دومی دلال اسب بود. با ستارخان رو میگه. ستارخان پیشینش راهزنیه ها، اینجا شده دلال اسب، داره اکیوپیشن یا شغل زمان اون لحظه شو میگه. ولی من میرم تاریخ رو براتون میخونم که اول چه بوده. ستارخان با واسطه چند تا از این بزرگان تبدیل به واسطه از دلال اسب شد. قبلش چیز بودشون راهزن به معنی آدمی که مردم بزنه، نه، اینا بهشون میگن عیاران. اینا مدافعان مظلوم ها بودن، اینا رابین هود بودن، میدونی، جوان مردان بودن. اینا فکر نکن مثلا آدم اوباش نبوده ها. میگه اعتقادات و شجاعت روحیه انقلابی آنها برای حفظ روحیه انقلابی تبریز تعیین کننده شد. بعضی میگه آقا رهبر نمیخوایم. آقا طرف ستارخان حرکت میکرد ملت جوون میشدن. این فرقشه ها. یه درپیت دلقک رهبرت باشه یا آدم حسابی، این فرق بزرگ عظیمه، شکست و پیروزی رو تعیین میکنه. من اینو بارها گفتم. یه پیرمردی تو سپاه نادر شمشیر میزد، بعد نادرش گفت وقتی اومدن چیزو گرفتن کجا بودی؟ اصفهان. گفت با من بودم تو نبودی. یه دلقک بی ارزه وابستگان شاه صفوی اینجا بودن، مثل کرم بودن، اومدن ما رو گرفتن. وقتی تو اومدی منم اینجا فعال میشم. این فرق رهبریه. همون صفویه‌ای که اصفهان رو میگیرن، خواهرای شاه رو میبرن بردگی جنسی، میره جهانگشا میشه نادر، که میشه رشک جهانیان، که اون ناپلئون میگه من یه روزی باید نادر بشم. ناپلئون
و میشه. بنابراین رهبران بسیار تعیین کننده هستند. اینجا هم ستارخان و باقرخان رهبران شورشیان تبریز در مواجهه با نیروهای دولتی، باقرخان یک بار مجبور به ترک مبارزه شد، اما این ستارخان بود که دوباره او را تقویت روحیه کرد و گفت باید سلاحت را برداری. یه سری درگیری‌های میشه. حالا خیلی این درگیریات تعدادشون زیاده دیگه، من همه رو که اینجا نمیرسیم بخونیم، فقط بعضی از لحظات خطیرش رو میگه باقرخان یه جا دیگه فکر کرد نمیتونن موفق شن، توی اون لحظات سخت دوباره این ستارخان بود که بعد ادامه بدیم. محاصره تبریز به رهبری عین الدوله بود. عین الدوله که دیگه میدونید نخست وزیر شاهان بود، یک فرد بسیار فاسد وابسته به خاندان قاجار شاهزاده‌ای بودش که نیروی بسیار عقب افتاده‌ای بود که با خشونت سرکوب میکرد. هر وقت میخواستن که داغ و درفش رو نشون بدن و اولدرام کنن، عین الدوله ها رو میآوردن نخست وزیر میکردن. یکی از شروط انقلاب مشروطه عزل چیز بود دیگه، عین الدوله بود. ولی وقتی مجلس به توپ بستن، محمد علی شاه اینا رو همه برگردونده بود. عین الدوله نخست وزیر سابق شاه بود که محمد علی شاه او را به خدمت بازخوانی کرده بود و به عنوان حاکم آذربایجان منصوب کرده بود. عین الدوله نتوانست مقاومت انقلابیون تبریز را بشکند و در اکتبر 1908 اعلام کرد که باید به خصومت‌ها پایان دهیم و او به تهران بازگشت. بنابراین عین الدوله‌ای که اهل کشتن و اعدام و یا بوده لاتبازی بوده، در برابر توسری خود آدم میشه، میگه آقا بیاید با هم دوست بشیم. بعد میبینه اینا اهل مماشات هم نیستن، برمیگرده میره تهران. پس بعضی کاراکترهای تاریخی که وحشیان، آدم نیستن، اینجوری باید باشون برخورد کنیم. میدونی میگن راهکار چیه؟ راهکارش هم اینه که ستارخان در برابر عین الدوله داره انجام میده. بعد بعضی احمقا مثلا اینا رو ما میگن آقا این دوره گذشته، آقا خیلی گذشته، خیلی میدونی انقدر گذشته که خاورمیانه کلش نیروهای چریکی و جنگای مسلحانه است. خیلی گذشته، انقدر زیاد گذشته که اندیشمندان برتر جهان میگن نگذشته. مثلا جک گلدستون در مورد سیاست‌های جنبش ایران صحبت کرد، از لوجستیک نظامی صحبت میکرد. میدونی انقدر گذشته که مشهورترین مغزای جهانی نمیفهمن. منطق قدرت ثابته، یا طرف مقابل اهل گفتگو و مدنیت یا وحشیه. حالا تو برو بگو گذشته نگذشته، تو تاریخ برو عقب یا جلو، ابزار عوض میشه، بله بر منکرش لعنت. منطق کلی قدرت عوض نمیشه. اینجا پژوهشگر میگه اطلاعات خوبی درباره تحولات سیاسی تبریز داریم، به لطف گزارش‌های کنسول‌های مختلف اروپایی که در کنار مستعمرات و تجار و مبلغین آنها در نزدیکی وقایع بودند. پس اینجا اطلاعات میگه کمبود اطلاعات نداریم از اتفاقات تبریز. آلفونس نیکولا کنسول متولد شده بود، گزارش پرشوری از آن دوره بر جای گذاشته. او که همدل با لیبرال ها شده بود، حتی از جزئی ترین اخبار و حتی شایعات گزارش میداد. سرانجام این روزها بودند که در آوریل 1909 محاصره تبریز را برداشتند. آنها با بهره‌گیری از وضعیت مالی فاجعه باری که محمد علی شاه با آن مواجه شده بود، از بهانه نیاز به تامین مجدد اتباع خود برای آزادسازی شورشیان استفاده کردند، اما این بهانه‌ای بود که بیایند و اشغال نظامی دائمی برقرار کنند. یعنی اینجا وضعیت وخیم شاه به لحاظ اقتصادی بود. روسیه اومد مداخله کرد. حالا چه مداخله؟ عین الدوله نتونسته سرکوب کنه، برگشته تهران. روسیه چی میگه؟ میگه حالا اشکال نداره و اینا صحبت میکنیم، در حالی که میخواد نیروهای نظامی خودش رو بیاره تو منطقه، بعداً کل انقلاب مشروطه رو نابود کنه. ولی اینجا حرکت اولش به سمت ایران که میخواد حضور نظامیشو باز هم قوی تر بکنه، یک حرکتیه که افراد نترسن مثلا فکر کنن اشغال نظامی کامل داره روسیه انجام. من این هم پدرسوخته بازیه ها، مثلا انگلیس، روسیه، اینا همه پدرسوخته بازیه. ولی خب اینجا مطلبی که روسیه عنوان میکنه اینه که پس برداشتن محاصره تبریز با نظر مثبت روسیه است. توی این لحظه ها جلوتر میره، آزادیخواهان رو به دار میکشه. باور نکنید حرکت ها همه تاکتیکیه. زمانی که انقلابیون تبریز تحت محاصره بودند، بسیاری از شهرهای استان همسایه مانند گیلان به مبارزات آنها پیوستند. در رشت سپهدار تونکابونی یکی از ملاکین و قدرتمند بود. در ابتدا توسط عین الدوله برای سرکوب شورش تبریز اعزام شد، اما او تغییر موضع داد و نیروها و ثروت بزرگ خود را در خدمت مشروطه‌خواهان قرار داد. یه بار دیگه ببینید چی شد. یه ملاک دونه درشت، ملاکای دونه گفتیم با دربار بودن، دنبالش نگرد که اینا مثلا به شما بپیوندن. ای داد بیداد، کی پیوستن؟ وقتی دیدن که تبریز پیروز شد، عین الدوله کتک خود رفت بیرون. دیدی چه جوری بود؟ بنابراین شما اینجا بشین اشک و آه بریز، 10,000 سال توییت بزن، این آقا به شما نمیپیونده. این آقا اول میاد به کمک عین الدوله تو سرکوب دخالت کنه، بعد میبینه خود عین الدوله گریه کرده رفت تهران، میگه ایده بدی نیست من بپیوندم به طرف برنده. ای بابا، منطق قدرت رو دوستان بهتره اینجا کمی با هم تمرین کنیم. برای این دنبال این نباشید که با گفتگو
از طریق گفتگو اینها به شما بپیوندن. پس این بابایی رو که میفرستن برای سرکوب، وقتی میبینه وضعیت در تبریز به نفع آزادی خواهان هست، میگه اصلا خودتون رو نگران نکنید، من اومده بودم شما رو بکشم، حالا این سلاح و این اموال من در خدمت انقلاب شکوهمند مشروطه. بله، او از مجاهدین ارمنی از قفقاز که تحت فرماندهی یک رهبر استثنایی به نام یپرین خان بودند حمایت دریافت کرد. زمانی که در ایران یک ملاک بزرگ به نام آقای سپهدار تونکابونی تحت مجاهدت‌های ستارخان باقرخان در تبریز به اینها میپیونده، زمین مهیا میشه که یکی از انقلابیون برجسته از سمت قفقاز به نام یپرین خان به این لشکر اضافه بشه که این آدم بسیار سرنوشت‌ساز در انقلاب مشروطه و در فتح تهران و بسیاری از کارها اثر تعیین کننده داره و رئیس پلیس تهران هم همین یپرین خان میشه. پس اینجوری مومنتوم، تکانه انقلابی اینجوری درست میشه. یک شهر مترقی با یه سری جوانمردان داریم که در تبریز مقاومت میکنن، استبداد تو سری میخوره، آدمای پولدار وسط لحافن آمادن سویچ کنن، سپهدار تونکابونی سویچ میکنه، میپره تو بغل ایوریا، میاد سمتشون و اموال و مسائلشو به اینا میده و یه جبهه ائتلافی تشکیل میدن. از اون ور فضا آماده میشه. یکی از رهبران بسیار استثنایی اینجا کتاب یاد میکنه، میگه رهبر استثنایی قفقاز به نام یپرین خان به اینها اضافه میشه. یپرین خان در قفقاز متولد شده بود. الان که میگه ای بابا این بریگاد قزاق هم که گفت قفقازی هن، آره اونا آدم کشاشونن، این جوانمردان آزادی خواهانشونه. یه فرق جزئی داره، میدونی؟ فرق جزئیش اینه که یه سری آدم، تاریخ دو تا طرف داره، استبدادیون اراذل اوباش و آزادی خواهان. یپریم از آزادی خواهان قفقازه. نیروی بریگاد قزاق که پروفسور عالم رضا شاه اونجا داره آزادی خواهان رو میکشه، اینا سمت تاریک تاریخن، نوچه روسیان زیر فرمان لیاخوف آدم کشی میکنن سالهای طولانی. محمد علی شاه هم ایرانیه، ستارخان هم ایرانیه، بله هر دو ایرانیان، ولی دو طرف متضاد تاریخ ایستادن. اینجا پس آقای یپرین خان از قفقاز میاد. بدونید که اینا همه به هم مربوطه ها. ایران برندشه قفقاز آزاد میشه، ایران برندشه آناتولی تحت تاثیر قرار میگیره. انقلاب ها موج دارن، اینها دست در دست همه، به خاطر اینکه کلوپ های دیکتاتورها اینقدر دلشون تو دستشون، همه با هم متحدن که جنبش های انقلابی رو تارمار کنن. روسیه اونجا بریگاد قزاق درست میکنه و آدم کشی میکنن، دیوانه که نیستن، همه اینا با هم مرتبطن که وقتی میری تو جزئیات جنبش ها این اتصالات رو به وضوح میبینی. یپرین خان متولد قفقاز بود و در جوانی در مبارزات برای آزادی ارمنستان که بخشی از امپراتوری عثمانی بود با حزب داشناک شرکت داشت. او توسط روس‌ها دستگیر شد و به سیبری اردوگاه کار اجباری فرستاده شد. او فراری خیره کننده داشت. جایی که ما داستان‌های انقلاب روسیه رو خوندیم، یادتونه که اونجا میفرستادن گولاک ها بود فکر کنم اسمش، اردوگاه کار اجباری، پوست از بدن از سرما بلند میشه. والا من حاضرم برم کویر لود ولی سیبری منو نفرستید. تو کوره من برم تو سرما، خیلی من میترسم. یه سرمای عجیب داره این سیبری. این ننه مرده آزادی خوار میفرسته اردوگاه کار اجباری تو سیبری، درست مثل استالین که اونم فرستادن اونجا در میرفت. اینا یه آدمای عجیبی ان، این استالین و یپریم خان و اینا کیلومترها تو سرمای فیلم‌ها رو دیدید که مثلا طرف میره تو سرما همونجوری خشک میشه میمیره. تو این وضعیت اینا فرار میکردن، کیلومترها میومدن. پس میبینید چه آدمای عجیبی ان این نیروهای انقلابی سرآمد. اینها از راست تا چپ، از بد تا خوب، ولی این توان جسمیشون بسیار خیره کننده است. میگه که ایشونو فرستادن به اردوگاه وحشتناک کار اجباری سیبری، موفق به فرار شد. از سیبری تا تبریز ببینید چه فاصله‌ای که تو اون دوران میاد. یپریم خان وقتی تو قفقاز میجنگه که آزاد بکنه، میگیرن میفرستن سیبری، از سیبری تا تبریز میاد این بچه. وحشت رو نقشه نگاه فاصله چیه. تبریز اومد چیکار کرد؟ تدریس معلم شد. اومد در تبریز و کاری به دست آورد، به عنوان معلمی ارمنی فعالیت کرد. سپس به رشت رفت و ساکن شد. چرا رفت رشت؟ چون این پولداره بود، سپهدار تونکابونی. این اومده بود به انقلابیون پیوسته بود. یپریم رفت رشت اونجا میلیشیا درست کنه، یعنی نیروی نظامی. تو تبریز که ستارخان بود دیگه نیازی به یپریم نداریم. یپریم رفت رشت اونجا جبهه‌ای رو درست بکنه. در تابستان 1908 این مبارز جسور توانست به باکو سفر کند، جایی که سلاح می آورد و به گروهی از داوطلبان پیوست. به این ترتیب در رشت او کمیته‌ای ساخت به نام کمیته ستار. به افتخار نام مبارز بزرگ ما ستارخان یپریم خان، میگه این کمیته های ستارخان رو باید تکثیر کنیم.
متشکل از ارمنی‌ها و ایرانی‌ها بود. پس مبارزین قفقاز که در استبداد تزاری شکست خوردن میان اینجا شمشیر میزنن برای جنبش مشروطه. و در انزلی نیز یک کمیته دیگر درست کردن به نام کمیته برق که رادیکال تر بود. پس اینها میرن کمیته های مسلحانه درست میکنن برای اینکه تهران رو بازپس بگیرن. در ماه می 1909 شاه در تهران تلاش کرد تا اوضاع رو در کنترل خود در بیاورد، اما یپریم خان نیروهای خود را حرکت داد، رشت و انزلی را آزاد کرد و سپهدار تونکابونی را به عنوان حاکم آن استان منصوب کرد. پس این یپریم خان میره اونجا قدرت اصلی رو به دست میگیره، نه خود سپهدار تونکابونی. این سپهدار تونکابونی که پیوسته به انقلابیون، یپریم انقدر تو موقع قدرته که اینو منصوب میکنه، میگه تو بشین اینجا. چرا؟ چون نیروهای نظامی دست اینه. تو جریان انقلاب ها چی صحبت میکنه؟ سلاح، قدرت ماهیچه میدان صحبت میکنه. حتی پول بحث دومه. این آقای سپهدار تونکابونی خب وضع مالیش خیلی قویه، ولی مطلب اصلی رو آقای یپریم خان داره انجام میده. قبل از اینکه با نیروهای ارمنی و گرجی قزوین را فتح بکنند، پس اول یپریم خان حاکمیت اون استانهای شمالی رو میده به سپهدار، خودش حرکت میکنه و شهر بعدی رو میگیره. چی؟ با قزوین رو تحت کنترل میگیره. دیگه قزوین میدونید فاصله بزرگی با کرج و تهران اینا که نداره. پس از رفع محاصره تبریز، انقلابیون آذربایجان در مورد آینده حرکت مشروطه به اختلاف نظر خوردند. برخی از آنها از جمله تقی‌زاده با آگاهی از کمبود آمادگی، تقی‌زاده میدونید خب یکی از رهبران اصلی انقلاب مشروطه و رئیس حزب آزادی بود در مجلس فکر می‌کنم دوم. در مجلس اول هم بود ولی فکر کنم این حزب آزادی رو تو تا قبلی توضیح دادم تو مجلس دوم شکل گرفته بود. به هر حال یه مدتی هم به لندن رفت، حالا برگشته تبریز. میگه به اختلاف نظر خوردن، گفت انقدر آمادگی نداریم که بریم تهران رو فتح کنیم. تقی‌زاده میگفت آنها تردید داشتند که بتوانند کنترل دولت را بگیرند و تهران را فتح کنند. نگران بود که اگر هم موفق شویم روسیه تحریک شده دخالت نظامی میکند. تقی‌زاده گفت آره دیدم یه کارایی کردید، ولی اگر که ما بریم تهران رو بگیریم اولا خیلی قوا نداریم. ما ستارخان رو داریم و شورشیان تبریز، به اضافه یپریم خان رفته رشت رو فعال کرده، نمیتونیم تهران رو بگیریم. البته جلوتر یه فردی اینجا میاد، یه فرد خیلی عجیبی به نام آقای سردار اسعد بختیاری که ایشون میره این کارو میکنه. اینکه چرا سردار اسعد میتونه این کارو کنه خیلی چیز جالب، یعنی وقتی تاریخو میخونی خیلی عجیب این اتفاق میفته. سردار اسعد یه فردی که پدرشو میکشن و خودش ژنده پوش میشه در اصفهان، یعنی بدبخت منهدم، جوری که حتی خانواده خودش دیگه سلامش جواب نمیدن، یعنی ایل خودش. ولی همین آدمی که سلامش کسی جواب نمیده فاتح تهران میشه. چرا؟ خب پیچ و واپیچ‌های تاریخ بسی عجیبن. پدر ایشون آقای سردار اسد بختیاری رئیس ایل بختیاریه، بعد به نامردی میکشنش، پسرش هم به سیاهچال میفته، همه زندگیشون هم مصادره میشه. چون همه قدرت و ثروتش رو دست میده، حتی نزدیکان به صورتش تف میندازن برو گم شو، اصلا کسی آدم بازنده رو کسی تحویل نمیگیره، خلاص میکنه، همه با برندن. بعد جلوتر چی میشه؟ یه حوادثی پیش میاد، این آدم پا برهنه همون نرفته فاتح تهران میشه. اینکه چرا؟ این منطق قدرته. یه جوری توی اون شطرنج ایشون هم شانس عجیبی میاره، همینی که خودش هم یه سری کارهای مذاکراتی رو انجام میده، دوباره رئیس ایل میشه، میره تهران هم میگیره، به شکل شگفت‌آور این اتفاق میفته. بنابراین قبل از اینکه این مهره شطرنج توی صفحه حرکت بکنه و ایل بختیاری به بازی اضافه بشه، تقی‌زاده داره میگه آقا ما قدرت نداریم این کارو بکنیم. اگرم رفتیم تهران رو گرفتیم، روسیه میاد، این روسی بیکار نیست که بابا، شاه نوچشه، نیروهای قزاق هم که همه آدمکشا خود روسیه هست، ما بریم اونجا رو بگیریم، طرف تحریک میشه میاد کلا میگیرتمون. که البته در آینده هم اینطوری هم میشه، خودمونیم ما. البته دو سه تا اشتباه اساسی انقلابیون میکنن که اونا سرنوشت ساز میشه. یعنی یپرین خان و ستار خان هم دیگه رو میزنن. ای بابا اصلا آدم اینو میخونه دیوانه میشه. این دوتا مبارزی که دوش تا دوش هم میرن برنده میشن، تهرانو میگیرن و اینا، به جون هم میفسه چیز احمقانه. من جلوتر میگم احمقانه که احمقانه نیست، ولی باید تدبیر میکردن. بجون که تدبیر کنن به جون هم میافتن. از اون روحانیونو یکی دو تاشو ترور میکنن، روحانیون ناراحت میشن، مردم گیج میشن، روسیه میگه عجب موقعیتی برم تهران رو بگیرم. بنابراین این پیش بینی تقی‌زاده که میگه تهران نریم و اینا روسیه تحریک میشه، سر اینه که اون زمان یه سری مهرهای شطرنج توی بحث قدرت به نظر ایشون منطقی نبود. در زمستان 1908 جنبش آزادی بخشی همچنین اصفهان رو تحت کنترل درآورد، اما تحت شرایطی بسیار متفاوت.
رهبران قبایل عشایری بختیاری با کمک سواران خود به شهر مسلط شدن. این اون داستانیه که به تدریج سردار اسعد بختیاری داره قدرت میگیره. آنها تصمیم گرفتن دولت رو کنترل کنن. این تصویر کلانش رو دارم میگم، جلوتر جزئیات میدیم که اصلا چرا اینجوری میشه. آقا وقتی تبریز اونجا قدرت داری، رشت تحریک میشه، یپرین خان تحریک میشه، بقیه کشور خبر میشه، بوی الرحمن قدرت مرکزی بلند شده. قبایل بختیاری میگه آقا ما هم بپریم وسط، بوی الرحمن و بوی کباب و اینا هستش. آزادی خوانا میگن دمتون گرم بیاید وسط، قدرت ما کمه، بایستی بیاید وسط. از افراد وابسته به مردم هر کی میاد وسط بیاد وسط، البته که همه برای منافع خودشون میان. اینجا بختیاری ها برای این میان جلو که چی؟ قدرت بیشتری در کشور داشته باشن. اگه خیلی خیلی اخلاقی بودن، چرا خود این سردار اسد ننه مرده که پدرشون میکشن میره اونجا تحویلش نمیگیرن؟ این که از خودشونه. تا وقتی پول داشت رفیقشن، باباشو که میکشن بی پول میشه مثل محل سگ بهش نمیذارن. خب همینه، اصلا تاریخ دنیا همینه. چون برو کل کنشگرا رو نگاه کن، جورج واشنگتن میشه رئیس جمهور اول، نلسون ماندلا میشه رئیس جمهور اول، لخ والستان میشه رئیس جمهور اول، یپرین خان میشه رئیس پلیس. هر کدوم از این خود طرف وقتی میاد اونجا که کی رو بزنن اونجا؟ آقا فیلسوف دلغک رو بذاریم اونجا، خود این کنشگر رو باید بذارن. این بوده که ریسک کرده جونش رو گذاشته کار سیاسی. بنابراین هر کسی به اندازه هزینه‌اش دستاورد داره و از ثروت و قدرت سهم میبره، تعارف نداره، هیچ تعارفی نداره، متناسب با خدمات انقلابی از ثروت و قدرت بهره مند میشی. بعد تاریخ رو میخونی همش همینه، تمام منافع ابیخ. ولی اونجای اوکی درخشانه که منافع شخصی با منافع جمعی همسو میشه. این اون فرمول جادوییه. محمد رسول الله هم گفت بریم ایران غارت، همه اومدن. برای چی اومدن؟ برای غارت. تاریخ اصلا همینه. من هر بخشی از تاریخ رو میخونم همینه. تو گفتمان خودت باید نفع اشخاص رو ببینی. بنابراین این بختیاری ها چرا به جنبش اضافه میشن؟ آقا جون تبریز قیام کرده، رشت و اینا هم یپرین خان رفته اضافه شده به جبهه. اینا میگن بعد شما هم هستیم، انگار وضع خوبه، ما که ایل داریم، ما که به هر حال سازماندهی و از قبل مسلحیم، ما به شطرنج سیاسی welcome to the politics of Iranian politics، ما بریم اصفهان رو بگیریم. عجب دوغی میشه. بنابراین تو این وسط داره این اتفاق میفته. در زمستان 1908 جنبش آزادی بخشی همچنین اصفهان رو تحت کنترل درآورد، اما تحت شرایطی بسیار متفاوت. رهبران قبایل عشایری بختیاری با کمک سواران خود به شهر مسلط شدند. برنامه‌ای که به ویژه توسط علی قلی خان سردار اسعد، یکی از خانهای بختیاری که بدون شک امیدوار بود سهم قابل توجهی از قدرت را برای قبیله خود تأمین کند، اتفاق افتاد. متن کتاب دانشگاه کمبریج، انگیزه سردار اسعد بختیاری برابر است با سهم بیشتری از قدرت برای قبیله خود نقطه. و دو، وقتی که منافع طرفو فهمیدی، حالا بایستی با چک و بالانس های منطقی که هستش کاری بکنی که منافعش در راستای منافع کشور باشه. سردار اسعد چندین سفر به هند، خاورمیانه و فرانسه انجام داد و در آنجا به فراماسونری پیوسته. فراماسونری میدونیم که کلوب های آزادی خواهانه اونا بودن که در ایران به فراموشخانه ترجمه شدن و اینا. او انگلوفیل بود. ببینید این کنشگران مختلف مشروطه رو که من نگاه کردم، هیچ کس ستارخان نشد برای من. یعنی اصیل ترین کسی که به نظر من امروز میخوای یاد کنی از یک کنشگری که شکل او بشیم، اون ستارخانه. سردار اسعد رو نگاه میکنی، دنبال قدرت قبیله خودشه و این بچه چیه؟ انگلوفیله، یعنی دوستدار انگلیسه. انگلوفیل یعنی دوستدار انگلیس. اون نیروی ملی واقعی ما که لوطیه، با مرام، با عشق، محافظ زش کشیدگان، قبلا راهزن بوده، البته رابین هود بوده، این مسائل ریشش تو مردم و این ستارخانه، بقیه‌شون نیستن. سردار اسعد بختیاری این آقا انگلوفیله. بریتانیایی ها احترام زیادی برای او قائل بودن. اینی که این آقای سردار اسعد بختیاری از قسمت جنوب کشور که تحت کنترل روسیه نیست حرکت میکنه و تهران رو میگیره و در یک اتفاق عجیب تقریبا بدون هر گونه خونریزی تهران به فتح اینا در میاد، باشدن در پرده بازی‌های پنهان. یعنی ایشونی که خودش شده یک ژنده پوشی در اصفهان، پدرش رو کشتن، خودش هم دیگه ایل خودش تحویل نمیگیره، در یک مسائل عجیبی فاتح تهران میشه که اون مسائل عجیب بد نیست که یه مقداری ببینیم چیه و این دست سرنوشت چطوری داره جلو میره.
یک تاریخ‌نگار ایرانی که معمولاً نسبت به نخبگان قاجار انتقاد داشت میگوید مردم او را دوست داشتند. یعنی کی رو؟ سردار اسد بختیاری. او مردی عادل بود که در زمانی که فساد رایج بود رشوه ناپذیر بود. بنابراین اینی که این آقا انگلوفیل بوده و یه مسائلی پیش میاد، به نظر میرسه استفاده درستی از ارتباطش با انگلیسی‌ها کرده آقای سردار اسد بختیاری. جایی که بهش رشوه دادن که خودشو بفروشه، یعنی خودش پولدار شه کشور رو بفروشه، اینجا پای کار نبوده. اینجا شما غیرت بختیاری ها رو میبینی که به چه صورت بر خودشون احترام قائلن. در عرض یک سال علیرغم ماهیت ناهمگون نیروهای انقلابی، وضعیت نظامی با ورود سردار اسد به سمت مشروطه خواهان مسلح چرخید و تهران را فتح کردند. خب پس دیدید که این چجوری اتفاق افتاد. اول شهر تبریز بود. دلیل تپنده بودن قلب شهر تبریز رو مفصلا توضیح دادم. وقتی که عین‌الدوله در اونجا شکست خورد، یکی از ملاکان بزرگ رشت که برای سرکوب اومده بود که کمک عین‌الدوله باشه به اینا پیوست، سپهدار تونکامونی به اینا پیوست. بعد اینا یفرین خان رو که از قفقاز بود، از مبارزان اونجا بود، اومد فرستاد بود برو تبریز، تو اونجا کمیته چیزی درست کن مسلحشون کرد. وقتی بخشای کشور به دست آزادی خواهان افتاد، ایل بختیاری گفت ما هم میتونیم نقش آفرینی کنیم. توی این وضعیت بود که دیگه قدرت به نفع اینا چرخید. یعنی هم قوای انقلابیون خیلی تقویت میشه، هم سردار اسد روابطی داره با بعضی از این نوچه های آقای محمد علی شاه و ترکیب قدرت بالا و امکان مذاکره با اون نیروها این فتح تهران رو ممکن میکنه.